واقعا جهنم مجسمه، یعنی واقعا تجسدی از یه وضعیتی که از جهنم تعریف میکنن اونجا میتونی ببینی. در این نقطه از جهان مرگ اتفاقی عادیه و اصلا اهمیتی نداره. خیلی عادیه که صبح با خبر مرگ یا خودزنی و خودکشی یه زندانی بخوای از خواب بیدار بشی. یه اتفاق کاملا معمولیه، چون تو اون شرایط بد و ناامید کننده که وجود داره این تنها روشیه که میشه حداقل به بهداری منتقل بشی تا یه چند روز وضعیت بهتری داشته باشی. به خاطر همه خیلی‌ها به نظرشون هر دوور این کار سوده، چون یا یه چند روزی استراحت میکنن میتونن از اون شرایط در بیان یا در نهایت هم میمیرن. نیازی به سیاه چال و بند امنیتی نیست. اینجا مردان و زنان فراموش شدگانی هستند که در شرایطی ضد انسانی و غیر قابل تحمل آرام آرام روح و جسمشون میپوسه و نابود میشن. وضعیت بهداشت افتضاح بود. نزدیک 500 تا زندانی زن آب مدام قطع بود. یه شیر آبی حیات بود که نوبتی باید می‌رفتیم کارامون و ظرفمون رو اونجا می‌شستیم. وضعیت غذا تقریبش افتضاح بود. بند سیاسی جداگانه نداشت. دستشوی سرویس بهداشتیش به قدری کثیف بود که اصلا ترجیح می‌داد نری، یعنی اینقدر خودت نگه می‌داشتی تا زمانی که مجبور بشی بری دستشویی. زندان سپیدار، دیوارهایی سر به آسمان ساییده و بدقواره در جنوب شرقی شهر اهواز، میان بافت مسکونی با مساحتی حدوداً 700 متر مربعی در منطقه‌ای به همین نام که همیشه چند برابر بیشتر از ظرفیتش زندانی در دلش جا گرفته. اغلب یه چیزی حدود 5000 زندانی داره که تقریباً 1500 تاشون زنن. به خاطر همینم تو اغلب اتاق‌ها یه تعداد به ناچار روی زمین میخوابن، اونم در حالی که اتاق‌ها پر حشره و جونورایی مثل سوسک و شپشه. در این ندامتگاه نه خبری از بهداشت و نه برای درمان کسی به بهداری اعزام میشه. بارها توی این مدت زندانیایی رو دیدم که به شدت نیاز به درمان داشتن، اما هر چقدر خودشون و بقیه هم‌اتاقی‌هاشون التماس کردن اینا رو به بهداری منتقل کنن نکردن، چون در واقع اونجا شما با اون سوسک و حشرات تفاوت دیگه ای ندارید. در این نقطه از جهان هرچه هست خشونت و رفتارهایی که فرسنگ‌ها با انسانیت فاصله داره. رفتار پرسنل زندان به شدت توهین‌آمیز بود. اصلا آدم از خودش خجالت می‌کشید که در موضعی قرار بگیره که یه همچین آدمایی یه همچین توهینایی دارن با آدم بقیه میکنن، به همه میکنن. در این زندان هستن زندانیانی که حتی در پایان دوره محکومیتشون هم کسی سراغی ازشون نمیگیره. زندان فراموش شدگی و بیخبری از آن سوی دیوار. زندانیایی که کسی رو بیرون از زندان ندارن که پیگیر نامه آزادیشون باشه باید ماه‌ها منتظر بمونن تا بالاخره یه مددکار دلش بسوزه و کارشون رو پیگیری بکنه. من خودم شاهد بودم، آدمایی رو دیدم که بیش از 4 ماه دوره محکومیتشون تمام شده بود و همچنان منتظر این نامه بودن. رویش سبز مام ایران، ریسمان.